سلام بیننده های عزیز، هوادارانی همیشگی فوتبال توجیک، اینک رسیدیم با شرح و توضیح رقابت های دور 11 چمپیونات لیگ عالی مملکت. در هفته گذشته 5 بازی برگزار شد و در آن 4 تاش با نتیجه مساوی جمع بحث گردیدند و در جدول هم یک چند تغییرات ها به میان آمد و امروز در برنامه 90 دقیقه همراه من اینامدین احمدزاده قرار دارد شرح دو بازی دور گذشته چمپیونات مملکت بین دسته های لیگ عالی و یک چند رقابت های بسیار هم جالب و خاطرمان برگزار شد. یکی از بازی‌هایی که اینامدین احمدزاده اونجا شرح اساسی بود. خب با کلوب مرکزی ورزش ارتش باز هم پیروز گردیده نمیتوند. این دفعه اونها در میدان خود بازی رو با دسته کوکتوش مساوی کردند. خطلون در میدانش از استرافشان یک امتیاز گرفت. خوجند باشد در بازی دربی شهر خوجند اسخط رو بازی به کانونی 5 بر 0 شکست داد. بازی مرکزی در میان دسته های روشن و استقلال مساوی در ورزشگاه پختکاری شهر باختر با پایان رسید و دیداری دسته های دوشنبه و فیضکند باشد مساوی در ورزشگاه مرکزی شهر دوشنبه با انجام رسیدند. یک قطار بازی های جالب با اندیشه شما نتیجه کدام بازی واقعا هم غیر انتظار بود بخصوص برای شما؟ روسی نتیجه همین 4 بازی هم اگه غیر انتظار بودن، 4 بازی که مساوی شد و اینجا از همه جالب فکر میکنم این شد که دسته خوجند در حالی که رقیبان اساسی مساوی کردند، یعنی امتیاز از دست دادند، خوجند امتیاز به دست آورد و کمی اموشد در جدول موقع خود رو مستحکم تر میکند. اگرچه ما در بازی مقابل دسته استقلال دیدیم که دسته خوجند تا جای رقابت پذیر بوده نمیتواند در بعضی از بازی های مهم، اما این به نفع کار خوجند شد. از همه لحظه جالب فکر میکنم در دور پنجم در دور 11 هم همین بود و از همه مهم اونها انتقام خود رو از اسخط گرفتن. و این چیز رو سرمربی هم اشاره کرد که اونهایی که در حقیقت مخلص دسته خوجند هستند یک طرف در این لحظه باید باشن، اونهایی که همین طور روی مخلصی میکنن اینجا سلام بسیار گرم و جوشان به اونها میفرستیم. بله، این سخن های سرمربی دسته خوجند بود. خب دوستان ارجمند، شرح و توضیح رو از دیدوری کلوب مرکزی ورزش ارتش و کوکتوش آغاز میکنیم که این بازی هفته سپری شده در ورزشگاه پلی تکنیکوم شهر دوشنبه برگزار شد، میدان خانگی افسران، و اونجا ما هرچند گل های زیاد را دیدیم اما هر دو دسته تا یک اندازه ترس و هراس هم داشتند که امتیاز از دست میدن، بخصوص دسته افسران که اونها تا یک اندازه در تخونه جدول مسابقه قرار دارند و هر امتیازی که از دست میدادند این به نفع اونها نبود، چون که دسته الکای مرحله دوم چمپیون میشد که از این وضعیت برآمده نمیتواند. واقعا در مرحله اول که مشکلی های زیاد بود برای دسته کلوب مرکزی ورزش ارتش، بعضی از سوال های بودند برای رهبری دسته، برای خوب سرمربیان عمومی مربیان این تیم، اما جواب ها چنین میشدن پیوسته که ما حتما نقشه داریم که در مرحله دومی چمپیونات بازی خوب نشان میدیم، ولی امروز باز هم میبینیم که نتیجه های مساوی پای هم ادامه دارد. حتی خاطرتان باشد در همین برنامه 90 دقیقه کاپیتان حملگر دسته کلوب مرکزی شیروانی مابچوف اشتراک داشت و گفت ما نیت داریم که یکی از اینهای افتخاری رو اشغال کنیم این موسم، اما حالا میبینیم که وضعیت تماما دیگر است. بله، واقعا هم همین است و حتی باید گفت که ایوازی سرمربی هم تو حال نتیجه نمیده. مثلا علی رشید محمدوف بعد از آغازی نه چندان خوب از مقامش برکنار شد و دسته با رهبری اجرا کننده وظیفه سرمربی فیض دولتوف بازی کرد، اونجا موفق نگردید و این بازی دویم شود که سرمربی نو از جمهوری اسلامی ایران امین سوپونی دسته رهبری میکند و باز هم موفق نمیشود. خب به هر صورت ما در حیات کلوب مرکزی ورزش ارتش اگر تعریف هم نشود میتونم اسم فتلو فتلویف رو بگیم. واقعا هم در هر بازی کوشش میکنند و الکای گل های زیاد، پرتاب های خیلی هم زیادی گل آور به هدف میرسونند، یعنی نقش او در بازی ها خیلی هم خوب است، اما دیگران اونقدر نیستند. واقعا در همین بازی هم گلی که او زد فکر میکنم گلی بهترین دور شاید که اعتراف شود. از ضربه جریمه بسیار گلی خوب زد این بازیکن و یک از اونهایی بود که نگذاشت تا کلوب مرکزی دیگر بار یعنی که مغلوب شود. چرا که دسته کوکتوش الکای تجربه شکست دادن این باشگاه رو در موسمی جاری داشت و یک از بازی های زیبا بود، محض بازی که با حساب 3 بر 1 کوکتوش غلبه به دست آورده بود مقابل کلوب مرکزی ورزش ارتش. بله، و کوکتوش در این بازی به هر صورت به دست آوردن یک امتیاز من فکر میکنم این خوب است، زیرا دسته حالا سرمربی ندارد. بله. بدون سرمربی بازی میکنه و سرداری دسته تیم رو رهبری میکند، معلوم شود که اونقدر بودن سرمربی در این دسته هم نقش ندارد. دلخواه نفر میتواند تیم رو رهبری کند.
اصلا وقتی که ما میبینیم که یک دسته با اونان دی دسته کوکتوش که دسته مردمی گفته میشود و از جانب مخلصان اصلا دستگیری کرده میشود جلب میکند مربیانی رو که واقعا کار کردن میخوان با اونان دی که قبلا محمد جان حبیب اللهیف بود اینجا بعدن فوزایلوف بود این متخصصان واقعا میتوانند یک دسته رو در یک روحی گوییم که هدفمند یعنی که روانه کنند اما وقتی که بدون اونها هم دسته این گونه کار میکند پس دیگر نمیدونم چی باید گفت. بله. شاید اینجا کمی اگر از حد گذاریم هم شاید سطح مربیان شاید معلوم می شود در این گونه حالت بله که هم با مربیان هم به مربیان بازی یک خیل است مخصوصا در دسته کوکتوش بله دسته کوکتوش بله به هر صورت وضع هم و مجراها هم در این دسته ادامه دارد بله. خیلی زیاد است مشکلی مخصوصا در خود تمرین های دسته من گفته می شود که بعضی از فوتبالیستان به تمرین ها هم نمی رفتند بله. خب این چیزها واقعا هم من فکر می کنم از جانب رهبریت دسته حل و فصل خواهد شد یک چیز دیگر رو هم درباره دسته کوکتوش باید اشاره کنیم که در این دسته فوتبال بزرگی الهیده هستند که میتوانند در نقش سرمربی عمان کار کنند یکی از آنها که بسیار سن و سال کلان دارد این محمد جان رحمانوف است بله. او تجربه خیلی کلان دارد حتی لگند دسته کوکتوش هم است برای مخلصان این دسته بله یک زمان حیات جوانان این دسته را هم بله رهبری میکرد بله. او مخصوصا در حالت هایی که نیاز به سرمربی می شود خودی او این کارها رو میکند بله. فوتبال بازان رو جمع میکند در تمرین ها رهبری میکند آنها رو و میبینیم که نتیجه هست در بازی ها بله به هر صورت دورهای آینده نشان میدهد که بله. کوکتوش در کدام وضع قرار میگیرد و این بازی نشان داد که آنها حالا میتوانند باز در بازی های آینده هم برای به دست آوردن امتیاز تلاش کنند و حالا گوش میاندازیم به سخن های سرمربی دسته کلوب مرکزی ورزش ارتش و بعدا باز برنامه را ادامه خواهیم داد من قبل از هر چیز خسته نباشی به هر دو تا تیم میگم هم تیم کوکتاش و هم تیم خودمون زسکا بازی خوبی انجام دادن این با دومین بازی که من مربی این تیم هستم همونطور هم که قبلا گفتم انشالله روز به روز بهتر میشه کار شرایط بهتر میشه یک فشار روی تیم هست بودن در اونجای جدول دو و دومینه که باید با تیم‌های دیگه بجنگه برای گرفتن امتیاز این دو تا مورد یه مقدار فشار عصبی روحی روانی روی تیم هست ولی امروز بهتر از بازی قبلی بودیم که در سفر بودیم و من راضی بودم نیاز هست بازیکن‌های دیگه رو ما اضافه بکنیم تیم قوی‌تر بشه که من مربی هم دستم پر باشه چون من یه مربی تاکتیکم اینایی که با من کار کردن میشناسن میدونن و در جریان بازی سیستم ها رو عوض میکنیم تاکتیک ها رو انتخاب میکنیم امروز هم حالا دیده باشن نسبت به بازی قبلی باز ما کار بهتری داشتیم بله برنامه ای هست که انشالله تیم رو در ادامه لیگ و اینکه در کوبوک جام حذفی هم ما برنامه داریم خب با امین سپونی هم میگوید که من یک مربی تاکتیک هستم و باید در هر بازی طرح بازی رو کلا باید عوض کنم حالا این گونه به نظر نمیاد ولی مطمئن هستیم که همین گونه تغییرات هم میشود در این دسته خب یک چیز رو باید ما به نظر بگیریم که در فوتبال اروپا و من در فوتبال بزرگ میبینیم که اصلا رقابت تاکتیکی مربیان صورت میگیرد بله. یعنی هر چی که مربیان میگن فوتبال بازان کسبیان رو اجرا میکنن بله. در میدان اما در فوتبال ما یک کمی مشکل است این گونه کار کردن مربیان ولی بله. به هر صورت باز مربی نوی دسته کلوب مرکزی علاقه اشاره کرده ایستاد است که و وعده هم داده ایستاد است به مخلصان یعنی امیدوار کرده ایستاد است که ما حتما در ادامه بعدی که یک کمی سنجش ها رو میگذارونیم حتما کوشش میکنیم که از حریفان امتیاز ستونیم و این فکر میکنم تا جای علاقه خود یک روشنی روح برای دسته کلوب مرکزی شده میتواند فکر میکنم اگر این متخصص یک کمی در این دسته کارش آمد کند پس او با گرفتن تجربه اندکی میتواند اویست اویست کارو درستر با دسته پیش برد و دسته از تخونه جدول راه شود بله خوب چون که بازیگرانی خوب دارد بله خوب خودی او علاقه افزای دسته رو میدونه چون که یک زمان فعالیت کرده بود بله، در بله. دسته کلوب مرکزی ورزش ارتش و دوستان ارجمند میگذاریم با بازی دیگر که یک گونه رقابت بدون گل در این در با انجام رسید میونی دسته های خطلون و ایستراوشان این بازی در میدان دسته خطلون برگزار شد اما ما شاهد گل نشدیم ولی با همین هم هر دو دسته که یکی از حریفانی بسیار ازلی برای همدیگر هستند
چون ما مجرای رقابتی در سوی استلافشان و خطلان را همیشه میدونیم، خواه در استلافشان خواه در باختر، ولی این دفعه مخلصان شهیدی گل نشدند. خب این بازی را شما شوریه کردید، چی برتری ها بود و کدام دسته افضلیت بیشتر داشت برای به دست آوردن سه خال؟ واقعا در بازی بازم شاگردان اسدالدین حبیب‌اللهیف با بسیار یک آمادگی جدی به میدان آمده بودند و همیشه ما این گونه حالت را میبینیم که آنها پر انرژی اند و آماده اند که بازی زبان نشان دهند. این چیز در دل خواب بازی دسته خطلان دیده می شود. اما دسته سرافشان نمیدونم از چی بود که خط نیم حمایه و هجومش کمی کستگی داشت در همین بازی. اومان از جانب حملگران یک همون شعله‌ای که باید می بود دیده نمی شود در این بازی، مخصوصا الهام براتوف که باید در لحظه‌های ضروری در صف پیش می بود و پاسور رو قبول می کرد، ما این بازینگر رو اصلا فعال نمی دیدیم. و وقتی که کاپیتان دسته فعال نیست در دسته سرافشان، ما این چیز رو می دونیم او یعنی که چهره اساسی دسته سرافشان است. هرگاه که او فعال باشد پس غلبه می تواند برای دسته سرافشان تامین شود. وقتی که این بازینگر تامین یعنی که در موقع آزاد قرار نمی گیرد، دیگر تا جای فعالی خط هجوم هم گم می شود. در اصل اینجا یک قهرمانی دیگر بود از جانب دروازه‌بان دسته سرافشان. حتی در این بازی احتمال بود که دسته سرافشان با باخت روبرو شود. از آن حالتی که پنالتی بود و سنتلو اسماعیلوف اگر خطا نکنم نتوانست پنالتی رو زده، یعنی که اجرا کرد او پنالتی رو اما موفق نشد در زدن گل و دروازه‌بان اینجا البته دستش رو از گل نجات داد، قربان علی بابایف. سبب اساسی مساوی محض دروازه‌بان بود، دیگر هر دو جانب خریب که برابر بود بازیشون. خب اصلا احسن هم میگویم با دسته خطلون که بدون یگان هواسمندی بازی میکنند. بله مشکل های خیلی زیاد است در این دسته و کرسی احتیاطی تیم هم اونقدر پر بود. چند نفر بود بازی؟ هم اگه سه بازینگر بود و اگر خطا نکنم یک یا دو یک تغییر شد اگر خطا نکنم در حیات دسته خطلون. بله در حیات احتیاطی تنها سه بازینگر بود که اصلا فکر میکنم اسدالدین حبیب‌اللهیف این چیز رو درک میکنه که اون بازینگرانی که در حیات احتیاطی ان شاید جوابگو نباشن برای بازی کردن در لیگ اولی، به همین خاطر اونها رو ایواز نکرد. بله. سرمربی دسته. اما طول 90 دقیقه این بازینگران بازی کردن و کرامت‌الله سعیدوف بازینگر دیگر که نمیدونم با کدام سبب بود در حیات نبود. در دسته روشن بازی میکنه کرامت‌الله سعیدوف. اومن در ورزشگاه قرار داشت، من گمان کردم که شاید با کدام سبب رو بازی نورده. خب به هر صورت ما ضربه زده سنتلو اسماعیلوف رو میبینیم که چگونه قربان علی بابایف خیلی و خیلی خوب برگردان، چون اشتباهی او بود و اشتباهش رو توانست اصلاح کرده. خب در عموم نتیجه مساوی به نظر شما ارزنده بود در این رقابت؟ از روی سطح و صفت و اون بازی که دسته ها داشتن فکر میکنم از این زیاد ارزش نبود از جانب یگان دسته که یعنی سه امتیاز رو صاحب شوند. بله بجز همون یک حالت علیحدۀ پنالتی. بله خب به هر صورت ما همیشه دسته خطان و بازیاش رو پیگیری میکنیم. در دور گذشته هم اونها نتیجه مساوی به دست آوردن، یعنی نتیجه مساوی مقابل استلافشان که حالا هدف دارد یکی از اینهای افتخاری رو اشغال کند خوب هم هست. خب با گوش میاندازیم با اندیشه سرمربیان هر دو دسته، محمدجان حبیب‌اللهیف و اسدالدین حبیب‌اللهیف، و بعدا باز برنامه رو ادامه خواهیم داد. تا بازی یک بازی حال طلب بود به دسته خطلون و چی با دسته خطلون چی با دسته مو سه خول خیلی مهم بود، لیکن البته هر دو دسته یک بازی خوبیشون دادن. من همین رو گفتنم که از بازی بازینگران خود من روزی هم برای که او چی نقشه هایی که ما داشتیم، البته بازینگران خیلی مهنت زیاد کردن، لیکن البته خیلی که دیدیم بازی صفر بر صفر انجام رسید و این هم یک خدمت یک مهنتی در روزبان هم بود که توانیست که ضربه 11 متره رو گیرد. فکر میکنم که بازی بسیار جالب و نگذشت در سطح بلند، ولی فکر میکنم که از طرف دیگر چی میگن اومد ورزشی طرف دسته مهمونان بود، چون که چی در قسم اولی بازی چی در قسم دومی بازی بسیار لحظه های خوبی گلزنی داشتیم. متاسفانه تو بوری به دروازه نشد و بازی با حساب یک با یک انجام یافت و نگفتن هم که بازی دوم میشه که در همین میدان از جریمه های 11 متر بازینگر ما توپ را به ثمر رسانند نمیتوانند. این هم البته مهنتی در زبان دسته حریف است و کمبودی هست. بازینگر رو فکر میکنه که بازی خوب نشون داد، چقدر مهارت و ملکه داشتن نشون دادن، از اونها موضوع طلب کردن نمیتونه و کمبودی که هست اونها رو اصلاح میکنه و در بازی آینده حرکت میکنه که بازی نقد نشه. بله در چنین وضع از فوتبالبازان دسته خطلون چیزی زیاد طلب کردن هم شاید نادرست هم باشد. بله. در همین وضعی که دسته گرفتار است واقعا هم وضع مالیوی تیم
اونقدر خوب هم در موسم امسال به نظر نمی رسد. خب میگذاریم با بازی پرگولی دور میان دسته های خوجان و اسخاتا. این بوری اول است در چمپیونات تاجیکستان که دربی شهر خوجان رو با اشتیاق دو دستم متوجه میشه. مرحله اولی چمپیونات با اشتیاق 3-2 به طور هنگاموی با برتری شاگردان حمید کریموف به انجام رسید و این دفعه خوجان انتقام خود را در میدانش گرفت و با اشتیاق 5-1 غلبه کرده توانست. خب در اصل شاگردان رستم خوجایف ناکامی های پیهان داشتند در چمپیونات مملکت و دو باخت بود. بله بله دو باخت بود و زیر انتقاد شدید مخلصان دستم قرار گرفت هم رهبریت دستم و هم ستاد مربیان، ولی آنها توانستند که غلبه به دست آورده. ولی بسیاری هم اونقدر به این غلبه که خوجان انجام داد حالا از من مدیریت باشگاه چندان راضی نیستند، مخصوصا تمام طرفداران دسته خوجان. خب در این بازی ما دیدیم که تمام نقشه های سرمربی کار داد، فوتبالبازان خیلی خوب بازی کردند، مخصوصا دلشاد بازاروف، عبدالمومی زبیروف که هر دو گلی به دروازه حریفان زدند. خب به نظر شما همین یک رنگی بازی خوجان اکنون ادامه میکند یا باز همون صحنه های پیشینه دوام میکند؟ یعنی حالت هایی که غلبه پیهم میشه؟ بله. البته دسته خوجان امکانیت پیهم غلبه به دست آوردن دارد مقابل دسته هایی که البته من نمیتوانم گفته مقابلی شاید دسته روشن یا اینکه استقلال پیهم در همه بازی ها موفق باشد، اما مقابلی دیگر دسته ها میتواند امتیاز به دست بیارد و سبد امتیازهای خود رو پرتر نماید تا اینکه مقابلی دسته های قوی تر بازی میکند. و اصلا در فوتبال ما همیشه روزهایی که خوجان بازی میکند خصلت ندارد که پیهم بازی های خود رو با غلبه انجام دهد و این چیز یکی از سبب های اساسی است که مخلصان خیلی سخت انتخاب میکنند دسته مذکور رو. بله واقعا هم در فوتبال خصلت یا همون خوی خودی بازیگران نقش اساسی دارد. بله. و عموماً با این چیز در دسته خوجان دیده نمیشه. بله این هم شاید سبب های دیگر دارد، چون ما با بازیگران هم بسیار هم صحبت می شویم. البته هستن مشکلی هایی که تا حال برطرف نمی شوند در دسته، ولی تیمی که باید هدف گذارد که در موسم امسال چمپیون می شود یک زینه افتخاری را به دست می آورد باید در آغاز موسم حداقل امتیاز از دست ندهد، مخصوصا مقابل اون دسته هایی که آنها امکان غلبه کردن امکان غلبه کردن را داشتند، مخصوصا در بازی با روشن در سفر خوجند. بله. چگونه شکست خورد در بازی با دسته اسخاتا، اینها سبب شده میتواند. خب رستم خوجایف سرمربی دسته هم فکر و نظر خود را دایر به این رقابت گفت، بیاید گوش میاندازیم. بعد دو باختی که ما پای در پای در مسابقه این سال گرفتیم بچه خیلی ناراحت بودند، در این بازی بچه همه طرف ها تیار بودند که مخلص ها را سنگ کنند. این یکی از بازی بهترین همی سالای ما است، لیکن بعد از کارت سرخ کمتر بازی مشکل شد. من خورسندم که بازینگارو بعد این دو بازی که ما در پیش از این بازی کردیم و در بازی اسخاتا مغلوب شدیم، بازینگارو درست فهمیدن ما را و به فکر من نشان دادن که دسته ما در رای راست است. خب تا کدام اندازه دسته خوجان در راه راست است بازی های آینده نشان میدهند، مخصوصا مرحله دومی چمپیونات که بسیار دشوار خواهد بود برای دلخواه دسته در چمپیونات مملکت. خب اکنون میگذاریم با یکی از بازی های حساسی دور میان دسته های روشن و استقلال، که تبریک ما شما میدونیم با سبب خارج شدن میدان دسته روشن اونها در میدان خود بازی نمیکنند و این اخیران بازی بود. اکنون شاید در دوره آینده بله دوره آینده در شهر کلوم میشد بله بازی خواهند کرد. خب چرا استقلال به خود مانند نبود در این رقابت؟ اصلا اینجا چندین سبب ها رو میتوانیم اشاره کنیم. یکی از سبب ها وضع بد و هوا میتواند باشد که خیلی گرم بود هوا در جریان همین بازی. و سبب دیگر این بود که دسته روشن با آمادگی خیلی جدی به میدان آمده بود. اصلا در بعضی از حالات ها ما میدیدیم که 6-7 بازینگر نه به مانند یعنی که قسمی آنها بیایند به خط دفاع کمک کنند، نه همگی حمایتگر بودند در خط دفاع بازی میکردند. اول از بازیگران استقلال نه از بازیگران دسته روشن. بله، و این چیز سبب میشد که دسته استقلال اومن بازی خود رو براه مونده نتواند. اویسا اویسا در جریان بازی وقتی بعد 10-15-18 دقیقه بازیگران به خود آمدند، یعنی بازی یک دیگر رو آموختند، دسته روشن کم کم بازی رو اداره کرد و این چیز ضربه دویم بود به بازی دسته استقلال، که دسته استقلال کم کم توپ رو از دست داد و کنارهای دسته
استقلال مخصوصا از خط دفاع که باید هجوم ها رو سازمان میدادن خیلی ضعیف امروز در همین بازی بازی کردن. مخصوصا محمد جان رحیموف یکی از بازیگرانی که همیشه بازی دسته استقلال رو زیباتر میکنند با هجوم های خود از کنارها در این دور عموما درخشش نداشت این بازیگر. خب در مورد ضربه حسن رستموف چی گفتنی هست؟ خب درباره گل این یک حالت توجه تصادفی بود، پرتو بود از جانب حسن رستموف و داخل جریمه و فکر میکنم در زبان هم انتظار بود که بازیگر دیگری دسته روشن با توپ میرسد در جریمه اما نرسید و گل شد. اما سر دادن گل از جانب دروازه‌بان رقم 1 تاجیکستان هم بسیار جای تاسف است. بله واقعا این گونه اشتباه‌ها نابخشیدنی هستند برای مثلا رستم یتیموف. شاید کدام یک دروازه‌بان دیگر می شاید خیرغیزبویف که در بازی مقابل کلوب مرکزی بله. حتی ضربه‌ای که او میتوانست با چشم پوشیده اون رو برگرداند با گل انجام میفته بود. بله اما رستم یتیموف روشن باز میتونه چیزا بازی رو بیشتر کرده و غلبه کامل خود رو به دست آورد. 100% امکانیت داشت دسته روشن در ادامه بازی چند حالت دیگری بود که حتی قریب به گل بودند. اما شاید بختی ورزشی این بازیگران یا که تجربه برایشان کافی نبود که یعنی که در این دیدار غلبه به دست بیارند و بعدا باز چند عامل های دیگه بودند، حتی بعضی حالات های بودند که بحثناک اونجا انجام میفتند. بله با دوور البته این چیز برای همه معلوم است. بله خب نگاه میکنیم با گلی زده ریوتا نوما فوتبالیست ژاپنی دسته استقلال که بعد از به میدان آمدنش تیم را نجات داد و موفق شد. بله. خب استقلالی ها توانستن حساب را برابر کرده و باز میتوانستن چند فرصت دیگر را هم با گل بله، انجام بله. بدهند چون فشار آنها خیلی و خیلی زیاد بود اما خط دفاعی روشن با آنها امکانات نداد. یک چیز دیگر این بود که در همین بازی اول رستم سویرو وقتی که در میدان بود تو برآمدنش اومن حرکاتی که لازمی بود برای یک حمله‌گر از جنبی دیده نمی‌شد. بعدن منوچهر جلیلوف واقعا دو نفر با منوچهر بیشتر فشار می‌آوردند اما منوچهر جلیلوف که ما مثلا در لیگ چمپیون‌ها دیده بودیم او باید که با آسانی به دروازه روشن گل می‌زد در این بازی. اما وقتی توپ رو می‌گرفت منوچهر گویا که نمی‌دونست دیگر چیکار کردنش رو، یا ضربه سینی با عثمان می‌رفت یا اینکه توپ رو از پیش پای او می‌گرفتن اصلا توپ رو گم می‌کرد. بله. این چیز یک از سبب‌های بود که حساب از یک بر یک برتر نشد. خب من نفیده سیستم در پایان رقابت داوری بازی سید جان سیندینم 8 دقیقه علاوه کرد که سرصداهای خیلی زیاد رو به میان آورد و البته جانب میزبان اشاره کردند که این و خیلی زیاد هم هست و خودی داور هم البته چند فکت یا خود عمل های را دارد که چرا چند دقیقه ایلوه کرد، مخصوصا ایلوه کردن اون وقت کشی بوزینگرانی دسته روشن بود است و همچنین چند تغییراتی که در حیط دسته هر دو دسته انجام شده است. یعنی به نظر شما ایلوه کردن 8 دقیقه همین عمل ها را میتواند پوشونیده؟ راستی وقتی که من شوره بازی بودم و وقتی که چندین حالت ها در جریان بازی بودن در حقیقت بودن حالتی که یکی از بوزینگران رو سیب میدید یا اینکه تغییرات ها بودن، اما وقتی که 8 دقیقه ایلوه کرده شد درستی من شوکی شدم که چرا دوبار 8 دقیقه ایلوه میکنند در چونین یک بازی که اومن یک بازی اودی است. بله یک بازی نه مرحله نیم نهایی است نه فینالی است نه یگان بازی مهم نیست که یعنی که در قسمت نهایی خود باشد چمپیونات، نه میونه موسم است، دسته ها برای سه امتیاز مبارزه برده ایستادن. ایلوه کرده یعنی که حالت نزدیک 5 یا 10 دقیقه قطع شدنی بازی در میونه بازی این گونه حالت نبود اومد. بله بله. و اون مثالی که دوار یعنی اون فاکتوری که پیشنهاد کردن فکر میکنم خود دوار هم درک میکنن این چیز رو. وقتی که ما درباره فوتبالی خود یعنی که درباره دوارون اومد درباره همه چیزی وقتی ما خود رو با اروپا قیاس میکنیم بله. پس باید در این حالت هم با اروپا قیاس کنیم که مثلا چمپیونات اروپا عین حال ادامه دارد، در یک بازی 10 12 تغییرات می شود، 10 تغییرات کمش می شود، وقتی که تغییرات می شود. بله این انیق است. بله وقتی اکسترا تایم می شود باز تغییرات های دیگر. بله. و در همین حالت زیاد زیاد می بینیم 6 دقیقه، از 6 دقیقه زیاد من در این چمپیونات اروپا ندیدم که بله. اضافه شده باشد. خب اصلا گفتم می توانیم که ایلوه کردن از حد زیاد بود. از حد زیاد فوق العاده زیاد, زیاد بود رقابت، ولی خوشبختانه بازی مساوی جنب است شد. بله 100 صدها کمتر بله 100 صدها هم شاید کمتر شد، ولی به هر صورت من فکر می کنم اشتباه بود یا نه باید هر نفر سری همون گیم که فعالیت خود کار بکند و البته باز هم بازی ها بهتر شد. بله هر کس مثلا دیدی خود را دارد، نگاه خود را دارد و اندیشه خود را، و خیلی خوب هم هست که جای هست برای گفتن اندیشه ها در این گونه مسئله ها، اما تا کجا این چیز بررسی می شود این چیز فکر میکنم مشکلی اساسی باقی میموند. بله به هر صورت این چیز بود از موسم های قبلی و میبینیم که این موسم هم هست و ادامه دارد. و یک حالت دیگر بود اگر خطا نکنم شاید بعد از دقیقه 80 بود وقتی که
یا انور مرادوف یا شودی مرادوف. از این دو بازینگر یکی بود. توبرو از نزدی پای الکسی لارین را بود و قریب بود که با جریمگو ورید میشد. یک به یک حالت بامیون می اومد. بله. لحظه گلزنی برای دسته روشن. اما لارین اینجا از پای افتون بازینگر روشن رو و شاید یکون دوباری انگلیس میشد. اینجا کورتی سرخ نشون میداد در این وضعیت. اما به جزا موند حالت. اومان حتی کورتی زرد دودن شد، تنها ضربه جریمه شد و این چیز همین طور از بین رفت. بله، خب به هر صورت فکر نظری مو، البته این فکر شخصی مو است. بله بله، و هر کس نگوی خود رو دارد. بله، به هر صورت فکر میکنم بوزی های اوینده بدون چنین بحث و منظره ها اگر سپری شود باز هم سطح فوتبال بهتر میشود. خب دوستان ارجمند، یک بوزی دیگر که از دستگاه های نوربرداری دور موند این دیداری دوشنبه و فایسکان بود که البته بوزی مساوی یک بر یک به انجام رسید و نمیتونیم در مورد این بازی حرف زده که کدام دسته برتری داشت، ولی هر دو دسته امتیاز رو بیانی هم تقسیم کردن و بیاد گوش میاندازیم با اندیشه های سرمربی دسته استقلال و همچنین مربی باشگاه فوتبالی روشن. Немножко свежести не хватило, вот особенно это чувствовалось в первом тайме. Вот, то есть ребята так аккуратно действовали, не было агрессии впереди, поэтому в этом компоненте мы чуть-чуть уступили Равшану. Вот, во втором тайме немножко прибавили, но опять же индивидуальные ошибки, которые мы допустили, они не позволили выиграть эту игру. Ничего страшного не произошло, это футбол, как бы здесь никто не может гарантировать, что кто-то 100% выиграет. Вот, как сегодняшний матч показал, кто был фаворит, он не смог выиграть. Хелло, бачо, мейнат кардан, бо тайори ху, мо барнин, май майдон домадем. Команда Истиглол, команда и прохвати чемпионат Чемпионат Таджикистан не бошан. Мо кушиш кем кисе галаба бадас бьорем. Вало, ничья шит мо азин бачо, хелло, мами надорон, ки бозиро ничья кар. خب فکر و نظر سرمربی دسته استقلال ویتالی لفچنکا و مربی دسته روشن رو شنیدیم در مورد این رقابت. هرچند مربی روشن در جریان رقابت بسیار عصبی هم بود و اعتراضات خیلی زیاد کرد جانب داوران، اما در صحبتی که با همکاران ما انجام داد البته در این مورد هم چیزی نگفت. خب بیننده عزیز، اکنون میگذاریم با بخش دیگر که اونجا بهترین های دور را معین شدند و حالا متوجه میشیم به حیات رمزی دور که 11 نفر انتخاب شدند از روی فرضیه شبکه ما و همچنین مربی بهترین هم معلوم شد. قربان‌علی بابایف از دسته ایستراوشان بهترین دروازه‌بان دور 11 چمپیونات لیگ اولی که واقعا هم خوب و ارزنده بازی کرده بود. دروازه‌بان واقعا با برگرداندن یک پنالتی یعنی که با این موقع سازوار شد و او واقعا دسته سرافشان رو در این بازی از بخت نجات داد. بله. خب در خط دفاع 4 نفر در این موقع قرار گرفتند. زویر جولابویف از استقلال، بنجامین اسامو از سرافشان، حسن رستموف از دسته سرافشان و همچنین بوز یک نفر دیگر ایوان عرباجی از دسته دوشنبه. در مرکز فاتولویف از کلوبی مرکزی ورزش ارتش، زبیروف عبدالمومین از دسته خوجند، شلدوری آرش از دسته فایسکند و شرف سولیف از دسته کوکتوش. اینها در خط نیم حافظه و در خط حمله بیننده عزیز دلشاد بزروف و امیرجان سفاروف که در موفقیت و گلزنی در این دور همتونه داشتند و بهترین بازی ها رو نمایش دادند. خب اصلا حیات رمزی دور البته با طرح 4-4-2 طبق فرضیه شبکه ما پیشنهاد می شود و اینها در همین موقع قرار گرفتند. از کارگردان خواهش میکنیم که طرح جایگیر شوی بازیگران رو برای ما و شما نشون بدهید. اینجا چطوری که ما و شما میبینیم همین گونه است و رستم خوجایف بهترین مربی دور انتخاب گردید. به هر صورت این یک پدیده نو هم است برای دسته خوجان که بالاخره به خود آمدند. واقعا وقتی که دسته خوجان یکی از دسته های بهترین مملکت دونیسته می شود، باید همین گونه هم باشد که در هر یک دور یک یا دو بازینگر به حیات رمزی ورید کرده شود و این به وسط ربط خواهد داشت با نتیجه های خوبی که دسته به دست می آورد. این چیز فکر میکنم ارزنده هم بود. بله. خب دوستان ارجمند، اکنون وقتی اون رسیده است که بهترین بازینگر دور رو هم معین کنیم. البته داوطلبان چندان زیاد نبودند چون بسیار بازی ها مساوی به انجام رسید و سری نامزدی اساسی دلشاد بزروف اینجا البته میستیم فولوبوز دسته خوجان که توانست دو گل و یک پرتاب گلوور انجام دهد در بازی با اسخاتف و بهترین بازینگر دور هم اعتراف شود. این بار اول نیست که دلشاد بزروف بهترین بازینگر دور در موسم امسال می شود، ولی چون که ما همیشه در برنامه میگیم همین گونه چهره ها، همین گونه فوتبالبازانی که در چمپیونات تاجیکستان بسیار خوب بازی میکنند از حیات تیم ملی بیرون میمونند و بسیار جای تاسف هم هست.
بعضی از بازیگران دیگری هم هستند که فکر میکنم اکثریت میشناسند و میدونند که ارزنده هستند برای بازی کردن، اما شاید اکنون در ادامه بهتر شود کار و دعوت گردند، وقتی که اکنون گمان میکنم بعد اومدن سرمربی نو کار در تیم ملی تمام رنگ دیگر میگیرد. چگونه ای که وقتی عثمان توشف با کرسی سرمربیگی نشست، عمان رفتی کار تیم ملی مو دیگر شد و اساسا بازیگران جوان اومدند، با بازیگران جوان بیشتر امکانات دادن شد. خب تشکر زیاد، دلشاد بزرگ رو تبریک میکنیم برای این گیم که جایزه بهترین فوتبالبازی دور و هر فوتبالبازی که معین میشود از روی از جانب گروه اجرایی برنامه ما، واقعا هم با نتیجه هایی که نشون دادن در بازی ها انتخاب میشوند. خب بیننده از ارجمند، در دور آینده هم یک چند بازی های جالب و خاطرمان شما را انتظار است و حالا بیاید با جدول مسابقه متوجه میشیم که کدام دسته در کدام موقع قرار گرفتند و چون همیشه مبارزه برای زینه اول میانی دسته خوجند و اسخت بود که همین گونه اونها موقع های خود را عوض کردند بعد از دوری 11 چمپیونات مملکت. خطلون در زینه سیوم است که نسبت به حریفان خود دسته روشن استر روشن و فایسکان سه امتیاز زیادتر دارد. حالا سه دسته نتیجه یک خیله دارند، روشن، استرفشند و فایسکند. فکر میکنم بازی های دوری 12 هم برای اونها بسیار هم مهم به حساب میرود. خب کوکتوش، استقلال، دوشنبه در زینه های بعدی، استقلال چون همه بازی هاش رو برگزار نکرده است و روزی دیگر احتمال است اونها با دسته دوشنبه بازی کنند، بازی موقوف مونده به حساب میرود و حتما شاگردان لفچنکا باز برای به دست آوردن امتیازهای لازمه تلاش خواهند کرد. خب کلوب مرکزی ورزش ارتش دسته قفامونده جدول تو دوری 11 چمپیونات مملکت به حساب میرود. بازی دوری 11 هم دوری 12 هم چمپیونات مملکت روزهای استراحت برگزار میشوند. بیننده عزیز، 3 و 4 ماه ایول بیاید متوجه میشویم با بازی ها که در کدام وقت دایر میشوند. البته اینجا بازی های مرکزی قریب همه بازی ها بازی های مهم هستند در این دوری مسابقه، چون که هم استقلال در میدان خود با دیبوتانت موسم امسال بازی میکنند و هم دسته استرافشان در خانه خود در نزد مخلصان سیر شمار بازی خواهد کرد. میتوانیم بگویم که در دوری آینده یک تحولات یا تغییرات ها به میان میاد. به نظر شما کدام تغییرات ها رو در بازی هایی که در دوری آینده میشود شما انتظار هستید؟ خب اینجا من انتظار نیستم که دسته اسخطا در این بازی، یعنی که دیگر بار زینه اول رو برای خود به دست بیاره، چون که مقابل استقلال بازی خواهد کرد. اما دسته خوجند وقتی که در سفر بازی میکند احتمال است که امتیاز از دست بدهد. مقابل دسته فایسکند در سفر بازی کردن برای خوجند کمی مشکل میشود رقابت. بله. اما چیز دیگر این است که نهایتا غلبه دسته کلوب مرکزی رو من در دیدار مقابل روشن انتظارم و گمان میکنم که این دسته ما شما تصور نمیکنید که روشن بعد از امتیاز گرفتن از دسته استقلال روحیه الهام دیگر میگیرند و واقعا این چیز عنیق است که بعد امتیاز گرفتن از استقلال حتی اون همه خشم و غضبی که سرمربی داشت وقتی که 8 دقیقه ایلاوه کرده شد و این 8 دقیقه بدون تغییر جام بس شد، اون خشم و غضب سرمربی از خاطر او رفت و فراموش شد. بله. وقتی که یعنی که یک امتیاز نصیب دسته روشن گردید و اما من فکر میکنم که این بازی که دسته کلوب مرکزی نشان داد در همین دور، یعنی با مهارت انفرادی بعضی از بازیگران دسته نهایت میتواند غلبه خود رو به دست بیاورد با سرمربی نو. این چیز فکر میکنم یک دیگرگونی در دور آینده از نگاه من خواهد بود. تیم ایسرافشان چی؟ بازی دسته ایسرافشان که مقابل خوب دوشنبه بازی خواهد کرد در خانه خود در نزد مخلصان خود باید غلبه به دست بیاورد. شاگردان محمد جان حبیب اللهف جز این دیگر راهی دیگر ندارند، به خاطر اینکه الکی در صورت باخت این دسته موقع خود را از دست میدهد و بلی. از یک طرف دیگر استقلال بازی خود را که دایر کند حتما رجوع میکند به زینه های بالایی و این چیز موقع سرافشان دسته را که یکی از مدعیان خود را میحسابد بسیار تنگ میکند موقع این دسته. بله و باید گفت که دوشنبه هم عین حال با سرمربی نف بازی میکند، یعنی علیور شورمحمدوف که بله. وضع دسته سرافشان را خوب میدوند، یعنی شاید با یک و این چیز نمایشکاری نمایش خوب وارد میدان شد و این چیز بازی رو باز هم جالب تر میسازد. بله. ما از توانایی علیور شورمحمدوف خوب آگاه هستیم و میدونیم که این مربی چگونه کار کرده میتواند با فوتبال بازان. زمانی در دسته خود سرافشان کار فعالیت کردنش ما دیدیم که چگونه دسته سرافشان رشد کرد
و این چیز میتواند بودشان به هم روخ بدهد و در همین بازی یک دربی بسیار جدی و جالب رو ما ببینه. بله، بازگشت علی رشید محمدوف با استراشان آرینا دوستانی ارجمند که در این هفته ما انتظار هستیم و امیدوار هستیم که این بازی در نزد مخلصان و هواداران زیادی فوتبال یک نمایش خیلی هم خوب خواهد بود و از همه این مخلصان و هواداران فوتبال دعوت به عمل میاریم که با ورزشگاه هایند و تیم های خود را دستگیری کنند. از اینومدین احمدزاد برای شرکتشان در برنامه نماد خیلی سوری سپاس میکنیم دوستان ارجمند و بعضی بازی ها در هفته آینده توسط شبکه های ورزش و فوتبال منظوری بیننده ها میشود پایگیر باشد. در همینجا برنامه نماد دقیقه به انجام میرسد. تا برنامه های دیگر سیادمند و پیروز باشد.